پولشو بخوام بده بهش بره پولشو بده میخوام برم هر موقع که دیدی مثلا چیزه دیگه تو گفتی مثلا چیزش بهش مدرش گفتم براتش دکتر Dali che ti vedo.
L'atropia è rotta, ma non یه سری هم فکر کنم نه. سرته؟ سه جفت جوراب چه؟ مدیرش خوب
خوشگله. من میتونم برم همون در سخونه بگم یه تقاضا بدم بهت بکنم همون موقع بگم. بغل طلا فروشی بود. شیشه تعمیر صد مغازه فقط 50. بیا بالا.